سازمان جهانی خانه آزادی فریدم هاوس در یک گزارش خود کشورهایی را نام برده است که مقامات آنها مخالفان خود را در خارج در کشور سوم هم شکار می‌کنند. از سال 2014 تا 2023 فریدم هاوس در مجموع 1034 حادثه تعقیب فراملی را ثبت کرده است که از جانب حکومت‌های 44 کشور در قلمرو 100 کشور خارجی صادر شده است. از روی شماره عمومی سرکوب‌ها در پنجگانه اول حکومت چین، ترکیه، تاجیکستان، روسیه و مصر قرار گرفتند. حامیان حقوق بر اینند که کشورهای خودکامه شوروی سابق یک بایگانی عمومی افراد مورد پیگرد را تشکیل کردند. تعقیب و سرکوب‌های فراملی تهدید مستقیم به امنیت داخلی و بین المللی است و جامعه‌های دموکراتیک باید برای حل فوری این مشکل یک جای کار کنند. وقت دولت‌های خودکامه برای ترساندن و یا تعقیب مخالفانشان در بیرون از قلمروهایشان دست به کار می‌شوند، این تعقیب فراملی است. تعقیب و سرکوب‌های فراملی تهدید مستقیم به امنیت داخلی و بین المللی است و جامعه‌های دموکراتیک باید برای حل فوری این مشکل یک جای کار کنند. سازمان فریدم هاوس می نویسد ما جهانی را قبول کرده نمی توانیم که در آنجا برای روزنامه‌نگاران، فعالان و دیگر آدمانی که رژیم‌های سرکوبگر را تنقید می کنند پناهگاه امن موجود نباشد. قابل ذکر است که قبلا دادستانی کل تاجیکستان معلومات تحقیقاتی را تصدیق کرد و گفت در سال گذشته بیش از 200 شهروند تاجیکستان با درخواست آنها استرداد شدند. نشریه مدیازان نیز با انجام یک تحقیقات میگوید مخزن جستجو یا روی خط پیگرد وزارت کارهای داخلی روسیه ده‌ها سیاستمدار و منصبداران کشورهای گوناگون را فرا گرفته است. مدیازان تمام کارت‌های مورد جستجو را آموخته ترکیب ملی افراد مورد جستجو را معین کرد. از کشورهای آسیای مرکزی به 10 نفر تحت پیگرد شهروندان ازبکستان و تاجیکستان و قرقیزستان شامل هستند. در همین حال اکثر کل ساکنان آسیای مرکزی که روسیه در فهرست جستجو جای داده است در وطنشان نیز تحت پیگرد قرار دارند. احساس می‌کردم که در روسیه و کشورهای سابق شوروی در تعقیب باشم. آنچه که مرا به تعجب انداخت این بود که مثلا برادرای من که نابالغ بودن اونا به اروپا آمدن، اونها نیز در این لیست هستند و خیلی از کسای دیگر مثلا مادرم و کسایی که اصلا فعالیت‌های سیاسی نداشتن اونها در این اسپیسکه هستند. در سال 2022 شماره افرادی از خارج به تاجیکستان اخراج شده از 100 نفر کمتر بود. در بین آنها نام‌های منتقدان و مخالفان حکومت تاجیکستان به چشم می‌خورند. 3 فعال بلال قربانعلیف، عبدالله شمس‌الدین و نظام‌الدین نصرالدینوف را کشورهای اروپایی به دست مقامات تاجیکستان دادند.